أخافك ربي وأرجوك ربي أحبك ربي وهذا شعاري. هم مسجد و هم کعبه و هم قبله بهانه است. دقت بکنی نور خدا در دل خانه است. در مسجد و در کعبه به دنبال چه هستی؟ اول تو ببین قلب کسی را نشکستی. اینگونه چرا در پی اثبات خداییم؟ همسایه ما گشنه ما سیر بخوابیم. در خلقت ما راز و معمای خدا چیست؟ انسان خودش آینه یک کعبه مگر نیست؟ برخیز و کمی کعبه آمال خودت باش. چنگی به نقابت بزن و مال خودت باش. تصویر خدا پشت همین کهنه نقاب است. تصویر خدا واضح و چشمان تو خواب است. شاید که بوتی در وسط ذهن من و توست. باید بوت خود با نم باران خدا شست. گویی که خدا در بدن و در تنمان است. نزدیکتر از خون و رگ گردنمان است.